اونو من سئول میمنید دادن فاصله آخرش بزرگ کرده افشار زرینه تنها تولید کننده فرش در شمال غرب کشور. افشار زرینه رویای شما را می‌بافد. سال 38 افشار زرینه. جیپته با کمترین هزینه خدمات توشاژ الگو بساز. سالن 25 فرش عملی انتخابی دقیق. اولین 1700 شانه اکریلیک سالن 7.
ترجمه کنید در 12 نمایشگاه بین‌المللی پوشاک فاخر ایرانی اسلامی. امروز روز پایانی این نمایشگاه است و در زمان پایان نمایشگاه چقدر فکر کرده بود اگه خودخواهم عالی بهر آریا تولید کننده فرش‌های 1200 و 700 شانه سالن 6